سلام دوستان، به کانال من خوش اومدید. فرهنگ دریایی به زبان ساده با کاپیتان تقوی که خود بنده است. در ویدیو قبلی راجع به حقوق و اهمیت حقوق در دریا توضیح دادم و در مورد حقوق دریاها که مسائل رو عرضتون رسوندم که حقوق دریاها مربوط به حقوق بین‌الملل، به شاخص از حقوق بین‌الملل هست و به دریاها و مالکیت و بهره برداری از منابع دریایی و دولت‌ها بست ربط داره و قانون اساسیش هم در واقع همون کنوانسیون 1982 هست، International Law of the Seas. اما در این ویدیو بخش دوم حقوقی که مربوط به دریا هست به نام حقوق دریایی یا Maritime Law براتون توضیح میدم. Maritime Law، ببینید هر بیزینسی، هم تجارتی، هر فعالیت اقتصادی بالاخره یه مشکلاتی بود برخورد، اختلاف پیش میاد. مثلا شما خیلی ساده خونه‌تون رو میخواید اجاره بدید، خب باید یه قرارداد اجاره بنویسید که اینو اجاره بدید. خب رهن و اجاره مثلا یه قراردادی هست، تابعینامه می‌نویسن. اما خب حالا خیلی ساده یه خونه از اجاره بدید ببینید بره تموم شد. اما شما میخواید یه بار رو حمل کنید، باید یه بار رو حمل کنید، یه بار رو مثلا چین رو حمل کنید به ایران. خب این بار اولا که از کجا بار اصلا وظیفه کشتی اینو حمل کنه، از کجا؟ این از اون اسکلت باید تحویل بگیره، از اون خود کشتی باید تحویل بگیره، تو لنگرگاه باید تحویل بگیره، تو انبار باید تحویل بگیره، بعد کجا باید تحویل بده، بعد حالا اومدیم بار رو آوردن مثلا آب خورد مثلا خراب شد یا فلان. اختلاف بسیار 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 زیاده. اون کار تجاریه دیگه و یه مقدار کم هم نیست، همین دنیا داره اینجوری میچرخه، 95% تجارت جهانی داره از طریق دریا انجام میشه. اختلافات بسیار زیاده. اون قانونی که به این موضوع رسیدگی میکنه و باعث حل اختلاف میشه بهش میگن مریتایم لاو یا حقوق دریایی که ایران در سال فکر کنم 43 به نظرم 1343 اول حقوق دریایی پیشرفته ایران تهیه شده که از نظر من خیلی ضعیف بوده، حتی برای همون موقع ضعیف بوده. اخیراً شنیدم که بازم بازنگری شده، ولی باز هم به خاطر اینکه ما فعالیت دریایی زیاد نبوده و خیلی درگیری نبودیم و خیلی اصطلاحات مثلا زبان فارسی وجود نداره اصلا بخوان ترجمهش کنن، اختلاف زیادی وجود داره. و همین الان که من دارم با شما صحبت کنم، تا همین لحظه که دارم صحبت کنم، ما دادگاه ویژه‌ای که بتونه دریایی باشه نداریم و خب کلا باید روی این موضوع سرمایه‌گذاری زیادی در کشور من انجام بشه، چون اگر میخواد بیزینس و تجارت دریایی رونق پیدا کنه خب اختلاف پیش میاد. حالا اختلاف باید حل بشه. اگه کسی سرمایه‌گذاری حق حقوقش ضایع بشه و نتونه حقش رو بگیره خب زده میشه، سرمایه دریا فرار کنه. این کار نباید. این تا فرانتز گفتم، حالا نباید مثلا شاید در زمینه آموزشی نبود، ولی این چیزی که وجود داره و توجه شما رو جلب می‌کنم که این باید باشه. اما این اتفاقی که میفته و باید بیفته و در آینده خواهد افتاد. ببینید قوانین دریایی ما، کشور من ایران، بسیار زیاد برمیگرده به حقوق مدنی ما، حقوق مدنی که خیلی با اون مقایسه میشه. اما باید چیزی باشه، بایستی جدا و تفریق. مثلا شما برای اجاره خونه مثال زدم، خیلی ساده است، میرن خونه رو میبینن، من این خونه رو اجاره میکنم، اینقدر ماهیانه میدم، نه اینقدر رهن میدم، مثلا کوچه نمیدم. اما شما باید کشتی رو اجاره کنید، چطوریه؟ کجا نوشته؟ چجوری باید اجاره کنم؟ من یه موقع میگم من این کشتی شما رو خالی میخوام، فقط این کشتی رو من بده. از کارخونه اومده بیرون کشتی هیچی هم توش نیست، نه آب داره، نه سوخت داره، نه پرسنل داره، نه هیچی نداره، اینو من بده به من. اینو اجاره میکنم بیر بوت یعنی کشتی لخت، اینو اجاره است. یه موقع نه آقا من میخوام این کشتی شما رو به صورت مثلا خیلی لغت چارتر پارتر شنیدید احتمالاً، حتما شنیدید، چارتر کنم یعنی اجاره کنم. من دیگه کار ندارم که این کاپیتانش کیه، سوخت کجا میخواد بگیره، میخوام این کشتی مثلا به مدت اینقدر مدت در اختیار من باشه، اینو یه نوع اجاره است. یا نه بعضی کشتی ها هستن که من برای یه خط خاص میخوام اینا رو اجاره کنم، میخوام فقط از بمبئی بیاد، حالا منبعی شده بیاد بندر عباس، نه من از این کشتی که شما توی این خط داره حرکت کنم یه دونه انبارشو فقط اجاره کنم.
نه فقط این چند تا کالا رو به من حمل کن، نه این کانتینر رو به من. ببینید این اجاره کردن کشی خودش انواع و اقسام داره. اینو کجا باید بنویسن؟ کجا باید بهش مراجعه کنن؟ وقتی همون حقوق دریاییه، حقوق دریایی، مریتام لا. مثلا همین بارنامه ساده، بارنامه آقا من این کالا رو میخوام حمل کنم تا اونجا. خب بارنامه در خودرو هم وجود داره، حمله با خودرو، حمله با قطار، حتی حمله هواپیما. اما پیچیدگی بارنامه در دریا خیلی خیلی زیاده، خیلی زیاده. چندین جلد کتاب نوشته شده. هنوزم که هنوزه من کارشناس رسمی دادگستری در زمینه دریایی هستم، دریایی و غواصی هستم، مواردی میبینم که اصلا میبینید تو هیچ یه چیزی پیش میاد که تو هیچ قانون هم نوشته نشده. اون دیگه استنباط قاضی با تجربه است. ببینید حقوق دریاها یه موضوع جداست و الزام نداره، الزام آور نیست. باید کشوری میره امضا کرده برای اون الزام داره که دریاها. اما داریم ما راجع به حقوق دریایی صحبت می‌کنیم. حقوق دریایی الزام آوره. آقا این قانون وجود داره و همه اینو رعایت کنن، به قوانین بین‌المللی مراجعه کنن. من این ویدیو رو فقط برای این تهیه کردم که توجه هر کس که می‌بینه به عنوان یک شخص، به عنوان یک انسان، کسی که حتی تاجر یا آدم معمولی، حتی آدم دکونه، که بدونید که چقدر بخش حقوقی و قوانین و مقررات و حقوق دریایی چقدر تاثیر میذاره رو رونق اقتصادی کشور ما و همه کشورهای دنیا و از اهمیت فوق‌العاده‌ای برخورداره. این فقط برای این بود که به این موضوع توجه کنید. خیلی ممنونم از توجه شما. تا قسمت بعد که خدا نگهدار.